به نام یاد خدا خوش اومدید به دوره آموزش فیلمنت. میم در این درس قسمت اکشنز میخوانیم که اکشنز چی هست. اگر ما بیم در قسمت یوزرز، در قسمت ببینین وقتی که میل ادیت میکنم اینجا ببینین دیلیت اکشن هست. هر بتنی که در خود فیلمنت استفاده میشه او یک اکشن هست. اگر بیایم در قسمت داکومنتیشن فیلمنت و در قسمت اکشنز بریم، اینجا خود جای اینستالیشن هست. شما وقتی که فیلمنت اینستال میکنین اکشنز فیلمنت اکشنز هم اینستال میشه. خود جای گفته اگر سپریتلی میخواین اینستالش کنین میتونین توسط از این کامند اینستالش کنین. میریم در قسمت اوورویو از این ببینین اکشنز این رقم جور میشه. ببینین اکشن بعد از اون میک، مثلا شما به خاطر دیلیت میخواین یک اکشن جور کنین و بعد از اون میگین که کانفرمیشن هم ضرورت داره و اینجا اکشن بعد از این که این بتن کلیک شد باید چیکار کنه، اینی در قسمت اکشن نوشته میشه که اینجا گفته this client delete که باید یک کلاینت دیلیت کنه. درست است. و دیگه اکشن فارم داریم و قسم مدل ببینیم که اگر من در قسمت کاتگوری برم و اینجا نیو کاتگوری بگیرم، اینی اکشن است که خودش چی داره، فارم داره و وقتی که سابمیت میشه یک اکشن میره که ما این از یک دانه میسازیم. ببینید دیگه قسمت ادیت داره که میتونی یک اکشن به خاطر ادیت جور کنین و با یک URL روان کنین. مثلا شما یک بتن میخواین داشته باشین در هر جا میشه باشه، مثلا در قسمت باشه، در قسمت باشه، شما میتونین چیکار کنین کوره بر یک URL روان کنین. مثلا من یک نمونه اگر بر شما نشون بدم، من میره کپی میگیرم. ببینین در قسمت خود کاتگوریز من اینجا یک بتن میسازم. ببینین میایم در قسمت کاتگوری و میایم در قسمتی که ما میتونیم اکشن دیفاین کنیم. اینجا ما میتونیم چی کنیم، یک اکشن از خودم برش بدم. خب به خاطر از اینکه اکشن استفاده کنیم باید اینو یوز کنیم، باید استفادهش کنیم. باید این قسمت وقتی که اکشن میگیریم که من اینجا اکشن میگیرم و میبینم که این باید در قسمت تیبل اکشنز باشه. ببینید قسمت به خاطر که وقتی گیره در تیبل استفاده میکنیم باید تیبل اکشن باشه و اینجا گوگل میگیریم. ما اگر دوباره براتون نشون بدم، ببینید اکشن ما از تیبل اکشنز و اکشن در قسمت چیز کردیم، بخاطر که وقت در تیبل استفاده میکنیم باید با اکشن تیبل باشه. و قسمتی که اینجا فانکشن ریترن کردم، من میتونم چیکار کنم، یک URL روان کنم این قسم و یا هم میشه یک استرینگ برش پاس کنیم، این رقم برش یک تکست میتیم. درست است. حالا بیایم من میبینم در قسمت کاتگوریز میرم، ببینین اینجا یک بتن گوگل هم ازش کلیک میکنم، چی میکنه، این با گوگل میره. درست است. شما می رقم میتونین، یعنی هر اکشن که هست مثل بتن، یعنی به خاطر بتن استفاده میشه. شما میتونین این آیکن هم داشته باشه، اگر شما برین در دیتیلزش آیکن هم داره. اینی اکشن های پری دیفاین خود چی هست از فیلمنت هست که create, edit, view, delete، اینا تمامش خود ساخته خود چی هست از خود فیلمنت هست. اگر مثلا قسمت کرییت ازی بریم، ببینین کرییت اکشن هست، کدام مدل باید استفاده کنم و در فارم باید چی را نشان بده. درسته. اینی تمامش که هست پری دیفاین خود اکشن ها هست که ما میتونیم استفاده کنیم. مثلا ببینین قسمت ما دیلیت اکشن داریم. در قسمت اگر نشان بدم، ببینین این دیلیت اکشن است که برای شما یک کانفرمیشن میاره. این هم توسط کدام اکشن؟ توسط دیلیت اکشن ساخته شده. درست است. توسط دیلیت اکشن ساخته شده که اگر بیایم در خود این قسمت هم نشان بدیم، ببینین اینجا دیلیت اکشن داریم، اینجا ادیت اکشن داریم. یعنی تمامش پری دیفایند متد هایی است و هم کلاس هایی است که شما میتونین ازش استفاده کنین. خب حالا میایم یک کار میکنیم که ما در این قسمت با جای از این دیلیت اکشن با جای یک اکشن دیگه جور میکنیم که او یک پاپ اپ و یا هم یک مدل باز کنه که بدونم مثلا پاسورد تغییر بدم. شما میتونین مثلا به خاطر کدام سناریوی دیگه ازش استفاده کنین. خب ما میخوایم که مثلا اگر پاسورد بخوایم از اینجا اپدیت کنم، با خاطر از اون ما میایم در قسمت و در قسمت مدل اکشنز. درست از قسمت مدل اکشنز ببینیم بر شما تمام مدل هایی را که در فیلمنت شما میتونید استفاده کنید ازش. ببینین دیلیت اکشن که تو یک پاپ اپ میاره، گفته که وقتی که سر از این بتن کانفرم کلیک شد چی کنه، هم ریکارد دیلیت کنه. اینجا ببینین بر هر کدومش بر شما یک اگزمپل داده. ببینین اکشن و اینجا گرفته اپدیت آتر و بعد از اون قسمت همون فارمش است و اینجا وقتی که سر از این بتن کلیک شد باید چی کار کنه. درست است. این رقم شما میتونین که از هر خود اکشن ها استفاده کنین. ببینید از این اکشن که رقم استپ بای استپ، یعنی یک استپ می باشه که باید هر استپ رو فیل کنین، میتونین یا کپی کنین، پیست کنین و نظر به ضرورت آن کاستومایز کنین. و همچنان ببینید شما میتونین که متن کانفرمیشن از این تغییر بدین، کالر خود بتنش همچنان تغییر بدین و آیکنش میتونین تغییر بدین. ببینید اینجا دیلیت آیکون هست. این کار رو کرده میتونین که به هر کدامش اینجا بر شما اگزمپل نشون داده. و دیگه ساید اوور که
مدل شما را از طرف چپ میاره. خب میایم یک نمونه کار میکنیم. ببینید ما میایم در قسمت بالا و من این رقم یک اکشن کار دارم. ما میایم کپی میگیرم و میریم در خود کد ما. ببینید در جایی که من یوزر دارم در قسمت ادیت ازی، ببینید در قسمت یوزرز ریسورس و در قسمت ادیت ازی اینجا ما دیلیت اکشن داریم. که دیلیت اکشن چی است؟ اینی اکشن است. من چی میکنم؟ کامنت میکنم و اینجا چی میکنم؟ یک اکشن خود که از اونجا کپی گرفتیم اینجا پیست میکنم، اینجا فرمت میکنم و قسمت اکشن باید امپورت کنیم و این از کدام قسمت باید باشه؟ این از قسمت فیلمنت اکشنز باشه. درست است؟ و این قسمت ما سلکشن ضرورت نداریم. ما اینجا باید چی بگیرم؟ میگم یک تکست انپورت ضرورت داریم. به خاطر چی؟ میگم میکو به خاطر پسورد ما ضرورت داریم. درست است؟ و بعد از او چی کار کنه؟ ای ریکوایرد هم باشه و ای باید پسورد هم باشه. چی باشه؟ پسورد باید باشه. پسورد. درست؟ و همچنان اینجا ما خود ریکارد که میگیریم، ریکارد ما چی هست؟ از خود یوزر است و بعد از او یوزر مدل و بعد از او اینجا میگیم که یوزر چی کو اپدیت کو، اینمی ریکارد اپدیت کو و پسورد چی کنه؟ بر ما هش کنه. خب اینجا ضرورت نیست هش کنیم میره، به خاطر که در خود کاستینگ مدل یوزر اگر ما بیایم در مدل یوزر بیایم براتون نشون بدم، در کاستینگ از این پسورد هش است. یعنی هر وقت که شما پسورد روان میکنین خودش چی میکنه؟ او را هش میکنه و ما اینجا ریکارد را سیو نمیکنم بلکه ریکارد چی میکنم؟ اپدیت میکنم. درست است؟ خب این کار کردیم. ببینین اگر ما بیایم و اینجا نام از باید چی باشه؟ مثلا من میگم اپدیت چی؟ اپدیت میگم که پسورد. درست؟ نامش میمونیم که اپدیت پسورد. حالا بیایم میبینیم صفحه رفرش میکنیم. ببینین این با اپدیت پسورد تغییر خورد. وقتی که سرچ کلیک میکنم برای من یک مدل را میاره که میتونم پسورد رو نوشته کنم و از اینجا سابمیتش کنم. خب دیگه کارم کرده میتونیم که من اینجا چی کار کرده میتونم؟ من میتونم یک تکست انپورت دیگه هم بگیرم به خاطر کنفرمیشن پسورد و لیبلش کنفرمیشن میگیرم و این هم پسورد باشه و یک چیز دیگه که اینجا باید اضافه کنیم او است که کنفرم. درست است که باید کانفرم باشه، یعنی هر دوش یک چیز باشه که تا این سابمیت شود. خب حالا بیاین ببینیم صفحه رفرش میکنم. ببینید اپدیت پسورد و اینجا یک فرم اومد که ما میتونم پسورد نوشته کنم. مثلا یک پسورد نوشته میکنم و اینجا هم پسورد نوشته میکنم و اینجا هم سابمیت میکنم. خب میبینیم که چی مشکل هست. اگر بیایم ببینیم اینجا ما پسورد فقط اردیش از فراموش کردیم، باید دیشه بدم که پسورد و حالا بیاین ببینیم و صفحه رفرش میکنیم و میبینیم که در قسمت اپدیت پسورد و اینجا نوشته میکنم که اینجا هم پسوردش مثلا از 1 تا 8 نوشته میکنم و از اینجا هم از 1 تا 8 نوشته میکنم و اینجا سابمیت میکنم. ببینید چی شد؟ سیو شد. اما اینجا ما یک نوتیفیکیشن هم ضرورت داریم که یوزر یک نوتیفیکیشن بدیم به اینکه دیتایش سیو شد و هم پسورد چنج شد. خب اگر حالی رو رفرش کنیم ببینید ما چی میکنه؟ لاگ اوت میکنه. به اون لحاظ باید تیره پس سفر ریدایرکت شد پس به این قسمت و پس میرم در قسمت admin/login. درست است؟ و اینجا admin@me.com پسورد ما از 1 تا 8 است و بعد از اون چی میکنیم؟ لاگین میکنیم. خب حالا به او خاطر باید چی کنم؟ وقتی که یک پسورد اپدیت میشه باید یک نوتیفیکیشن بدیم. به خاطر از او اگر شما بیاین در قسمت که ما نوتیفیکیشن داریم که من چطور نوتیفیکیشن رو سند میکنم، به خاطر اینجا ببینید سند نوتیفیکیشن هست که من میتونم توسط از اینی عملیه ما یک نوتیفیکیشن سند کنم. در هر جایی که شما میخواستین که کار کنین فقط اینی نوتیفیکیشن سند استفاده میکنین و او بر شما چی میکنه؟ یک نوتیفیکیشن میده. بیاین ببینید ما اینجا میایم بعد از اینکه میگم دیتا سیو اپدیت شد اینجا چی کو؟ یک نوتیفیکیشن سند کو و این نوتیفیکیشن رو باید از کجا یوز کنیم؟ از قسمتی که از فیلمنت نوتیفیکیشن. خب ما میایم میره چی میکنیم؟ یوز میکنم که از قسمت فیلمنت نوتیفیکیشن نوشته میکنیم پسورد اپدیتد. درست است؟ و حالا بیاین ببینین صفحه رفرش میکنم و اینجا میایم نوشته میکنم مثلا همون 1 2 3 تا 8 و اینجا هم 1 2 3 تا 8 و اینجا اپدیت میکنیم. ببینین نوشته میشه که پسورد اپدیتد. خب این بود از بخش مدل و اکشنز. خب یک چیز دیگه هم که براتون بگویم که مثلا اگر ما بخوایم که اینمی اکشن ما از این طرف بیه، اگر من این صفحه رفرش کنم ببینید مرا لاگ اوت میکنه اما اینجا راوت لاگین وجود نداره که من ریدایرکت کنم به صفحه لاگین. که هم ما بعدا میتونیم که مودیفای کنیم که وقتی اگر یوزر
لاگین نبود او را باید به ادمین لاگین ریدایرکت کنه به جای لاگین. خب خیر، حالا میایم اینجا چیکار میکنیم؟ نشته میکنیم که در لاگین بره. وقتی که در لاگین رفتم من میایم اینجا لاگین میشم دوباره و اینجا قسمت یوزرز میریم. قسمت یوزرز میریم و چیکار میکنیم که اینمی اکشن ما از بجای که رقم پاپ اپ باشه از این قسمت بیایه یعنی ساید آور باشه. میایم در قسمت اکشنز و در قسمت که مدل داریم ببینیم در قسمت مدل در قسمت میایم میبینم در جایی که میتونم که من اکشن خود از اون طرف بیارم. فقط یک متد داره به نام از این قسمت اینی سلاید آور هست که من میتونم اینجا استفادهش کنم. فقط به این چی کار میکنم؟ یک همین سلاید آور اگر بتونم ببینید اکشن ما دیگه از این طرف میایه و اینجا میتونید که یک فرم داشته باشید که هر چقدر فرم کلان باشه میتونید که فرم داشته باشید. خب دیگه چیزها هم داره که شما میتونید که استیکی مدل هیدر یعنی در بالا مود استیکی باشه و استیکی در فوتر باشه و چیزهای دیگر که شما میتونید در قسمت بیاین و ببینید که با مدل اکشن چی کارهایی کرده میتونید. دیگه قسمت تریگر بتن هم داره که بتن های مختلف است. ببینید بر هر کدامش بر شما اگزمپل را نشان داده. کایکن های زیر تغییر داده میتونید، متنش تغییر داده میتونید و همچنان کلرهایش تغییر داده میتونید. شما میتونید از اینا استفاده کرده و چی کار کنید؟ کستومایز کنید و بج داده میتونید برای هر بتن. مثلا تعداد مثلا نوتیفیکیشن استفاده میتونید از بج استفاده کنید و همچنان رنگ بجش تغییر بدین و چیزهای دیگر که شما میتونید. فقط در قسمت اکشنز که بیاین به هر کدامش اگزمپل است که شما میتونید ازش استفاده کنید.